الشیطان اللعین الرجیم بسم اللہ الرحمن الرحیم الحمد لأہلہ والصلاة علی اہلہا واللعنۃ الدائمۃ علی اعدائہم اجمعین من یومنا ھذا الی قیام یوم الدین۔ درود بھیجے محمد و آل محمد پر۔ اما بعد فقد قال اللہ تبارک و تعالی فی کلامہ المجید وهو اصدق القائلین۔ بسم اللہ الرحمن الرحیم انا ارسلناک الا رحمۃ للعالمین۔ درود بھیجے محمد و آل محمد۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ جمیعاً۔ سب سے پہلے رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم اور اہل بیت اطہار، انبیاء کرام، حضرت آدم و نوح و ابراہیم، موسیٰ و عیسیٰ کی خدمت میں خود حضرت عیسیٰ، رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم اور امام جعفر صادق علیہ السلام کی میلاد باسعادت کی خوشی کی مبارکباد پیش کرتے ہیں، اور تمام علماء اعلام، مراجع اسلام، رہبر اہل قدر کی خدمت میں اور آپ سب کی خدمت میں مبارکباد پیش کرتے ہیں، اور آپ سب کی طرف سے ان ارواح و وجودات مقدسہ کی خدمت میں تبریک پیش کرتے ہیں۔ درود بھیجے محمد علیہ۔ اگر آپ اجازت دیں تو یہ ہمارے کچھ دانشور پر ایرانی آئے میں تھوڑا سا فارسی میں، ٹوٹی پھوٹی فارسی میں اپنے آرائز پیش کروں تاکہ ان کو بھی پتہ چلے کہ دنیا کہاں جا رہی ہے۔ درود بھیجے محمد۔ دیکھیں، یہ ایک بہت بڑی ستم دریفی ہے، تمام ادیان میں ہے یہ، لیکن ہم چونکہ مسلمان ہیں، ہمیں اپنے دین سے تعلق ہے اس کا، اور ہم اپنے بیٹھے بیٹھے جگہ ہے ادھر، برابر جگہ بنا لیں، ادھر آ جائیے، ادھر آ جاؤ۔ بہترام آیت زامن میخوام چند کلمه فارسی عرض کنم، ولو این که فارسی من خیلی خوب نیست، ولی یک مطالبی هست که میخوام خدمت بزرگان برسانم تا اصلاح بشود و اگر ناقابل اصلاحاً باید به دیگران رسونده شود۔ درود۔ ما یک مشکل که در فهم اسلام و فهم قرآن داریم و این مشکل خیلی عظیم الشأنی هست که معمولاً فهم اسلام و فهم قرآن ما وارونه است. هرچه خدا خواسته ما مردم را برسانه، ما علیه اون اقدام میکنیم، اصلا له اون فکر نمیکنیم. حالا یک کلمه ای هست که در بین تمام مسلمانان رایج است. امروز آقای علوی نیست و الا خوشحال میشد که علامہ اقبال هم اون را به وارونه ترجمه کرده کہ خدا نے، کیا ہے وہ، خدا نے اس وقت تک، اس نے یہ نہیں ہے اس وقت تک کچھ ہے کہ کہتے یہ ہیں، میگویند که تا وقتی که ملت خودش آماده تغییر تحول نباشد خدا نعمت را آپ سے آیت پوچھ رہے ہیں، غلط ریفرنس آیت کا مت دو، میں قرآن لیے بیٹھا ہوں، قرآن لیے بیٹھا ہوں۔ درود بھیجے محمد علیہ۔ معمولاً رایج بین علماء این است که نصیحت میکنن به مردم که خداوند متعال تا موقعی که ملت در بین خود دگرگونی ایجاد نکند، خداوند متعال از نعمتها سرفراز نمیکند.
و این آیه را دنبال این با عنوان پشتوانه میارن و اون آیه این است: بسم الله الرحمن الرحیم ذالک بأن الله لم یک مغیرا نعمتا انعمها علی قوم حتی یغیروا ما بانفسهم. حالا این آیه را شما اگر تفسیرم نخوندید، فقه هم نخوندید، یک کلمه عربی بلدی، معنی کنید این معنیش چیه. این معنی اصلا وارونه است با اون مفهوم که به مردم القا شده است. خداوند متعال در این آیه ریفرنس ابھی دے دیتے ہیں، ریفرنس بھی تھوڑا صبر کرو، تھوڑا سا صبر کرو گے نا تو بہت کچھ ملے گا. بے صبری کرو گے تو بات ختم ہو جائے گی. بیچ میں بولنا اچھا نہیں ہوتا. جب آپ سے کہا جائے کہ آپ سوال کریں تب آپ سوال کریں. بیچ میں اگر سوال بھی کرتا ہے خطیب یا استاد تو اس لیے نہیں کرتا کہ آپ جواب دیں، اس لیے کرتا ہے کہ آپ سوچیں اور اس جواب کا انتظار کریں جو آپ کے لیے آنے والا ہے. خیر، تو این آیه به همین لحن دو جا به کار برده شده است. یکی در سوره انفال آیه 53، دومی در سوره رعد آیه 11. سوره رعد سوره 13 است و سوره انفال سوره 8 قرآن مجید است. ذالک، این برای چیست؟ ذالک بأن الله لم یک مغیرا نعمت لا لم یک مغیرا عذاب. خداوند متعال اون نعمت‌هایی که به بندگان خود داده هست، اون نعمت‌ها را به هیچ وقت پس نمیگیرد. نه این که از ذلت‌ها بیرون نمی آورد. خیلی فرق داره. این آیه نمیگه که خداوند متعال مردم را از ذلت و باری بر نمی آرد الا این که اونا زحمت بکشند. نه، میگه که ما که شما را به نعمت‌ها آفریدیم، ما دست ما به نعمت‌ها پر است، ما همیشه بر شما نعمت‌ها را ارزانی میکنیم، اون نعمت‌ها را ما هیچ وقت پس نمیگیریم. حتی یغیروا ما بانفسهم، تا این که شما خودی شما به دست خود اون نعمت‌ها را پس بدهید به ما، اون نعمت‌ها را قدردانی نکنید، خودتون نعمت‌ها را مغیر میکنید به عذاب. ما نعمت‌ها را تغییر نمیدیم، ما دستمون پر از نعمت است. میگه بسم الله الرحمن الرحیم وہ کیا ہے آیت؟ وَتُعِزُّ مَن تَشَاءُ وَتُذِلُّ مَن تَشَاءُ بِيَدِهِ الْخَيْرُ. خودش عزت آفرینی میکند، خودش به ذلت میرساند. بیده الخیر معنیش چیه؟ معنیش این است که این که خودش به ذلت میرساند، این ذلت از دست خدا نیست، این ذلت به دست مردم است. مثل این که یک استاد وقتی که یک نفر را رفوزه میکنه میگن استاد رفوزه کرد، ولی این استاد رفوزه نکرده، این از دست خود رفوزه شده. چون استاد مقتدر هست، صاحب اختیار هست، این رفوزه شدن برمیگرده به طرف استاد. اینجا هم ذلت و رسوایی دادن برمیگرده به خدا به خاطر اقتدار او، نه به خاطر این که خدا این آقا را ذلیل میکند.
اصلا اینجوری نیست. لذا خداوند متعال می فرماید که ذالک بان الله لم یک مغیرا نعمتا انعمها علی قوم حتی یغیروا ما بانفسهم. نگفته است که این نعمت ها فقط به اقوامی داده می شود که هدایت یافته هستند. این نعمت ها به فرعون هم داده می شود، به امریکا هم داده می شود، به اسرائیل هم داده می شود، به ایران هم داده می شود. هر کس این نعمت را قدردانی کرد، این نعمت افزون می شود. هر کس این نعمت را پرورش کرد، این نعمت برابر می شود. هر کس این نعمت را بار بار پس می دهد، آخر به نتیجه می رسد که به ذلت و خواری و رسوایی سر می نهد. همینطور اینجا میگه در سوره رعد آیه 11 ان الله لا یغیر ما بقوم حتی یغیروا ما بانفسهم. اون نعمت ها، اون عزت ها که به ملت ها داده است، اون عزت ها را پس نمیگیرد الا که اینا خودشون پس بدهند. و اذا اراد الله بقوم سوءا فلا مرد له. این سبق آیا که مفهوم ما را به کرسی می نشاند که وقتی که کسی نعمت خدا را قدردانی نکند و نق بزند، خداوند متعال برای این اراده سو می کند. خداوند متعال برای اراده سو نمی کند، یعنی اینها خودشون به یک ذلت می رسند که خدا هم نمی تواند خلاف قانون خودش اینا را از اون ذلت و رسوایی بلند کند. لذا این که ما میگیم که چرا ما مسلمان ها ذلیلیم، این دست خدا نیست، این دست ما هست. ما باید نعمت ها را قدردانی کنیم تا نعمت ها بر ما افزونی شود. رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم می فرماید که گاهی از اوقات مردمانی هستند در دنیا که خداوند متعال اونها را در مشکلات و در سختی ها و در ذلت ها می آزماید. خداوند اینها این نقمات الهی را به نعمت الهی مبدل می سازند. و افرادی هستند که خداوند متعال به اونها نعمت ها را ارزونی می کند و افزونی می دهد و اینها نعمت های الهی را نقمت درست می کنند. اصحاب پرسیدند که این چجوریه؟ مگر میشه نعمت الهی را به نقمت در بیاریم و نقمت الهی را به نعمت در بیاریم؟ فرمودن آره، کسانی را مبتلا می کند به مصائب و آلام و عذاب و نقمت، اینا اینقدر شکر می کنند که همون نقمت برای اینا نعمت می شود. و کسانی را مثل ما نعمت های فراوان می دهند، همیشه نق می کنند که امروز ایله نیست، شهریه کم شده، ایله شده، بله شده، به خارج زندگی تامین نمیشه، درس چجوری میخونیم، وقت ما گرفته میشه، ایله میشه، بله میشه. همون نعمت به سر ما کوبیده میشود. درود بر محمد آل. این آیه را ما در مقدمه گفتگوی ما برای این قرار دادیم که همین روال فهم ما که برخلاف مفاهیم الهی ما مدعی میشیم که این خدا میخواد. یعنی مثلا من خیلی برای من مسخره میشه وقتی که یکی میگوید که خداوند عالم وقتی میفرماید که انا خلقنا الانسان من میگوید که ما از تین انسان را آفریده، مردم میگن که از گل آفریده شد. چرا؟ چون ابلیس گفته
کہ خلقتنی من طین خلقتنی من نار و خلقتہ من طین. ابلیس از طین فهمیده که این گل است. درست؟ ما فهم ابلیس را در دهن خدا میذاریم، میگیم که خدا از طین آفریده، یعنی خدا از گل آفریده و این گل از آتش پستر است. ولی خداوند متعال وقتی گفته که من انسان را از طین آفریدم، اصلا مدعاش این نبوده. مدعای الهی بر این بوده که من این انسان را از جوهر حیات کائنات آفریدم. شما لغت ببینید، لغت میگه طین یعنی جوهر. چرا ما همیشه از قرآن مفاهیم پستر به خدا نسبت میدیم؟ چرا ما از قرآن مفاهیم بلندتر به خدا نسبت نمیتونیم بدیم؟ هی سر مردم میکوبیم که هیچ وقت شما سربلند نباشید. اینجور مثال خیلی زیاد است در قرآن. همین مثال را من میخوام برای شما امروز در سیرت النبی صلی الله علیه و آله و سلم نشان بدم. ببینید قرآن کریم میگوید که ما رسول را فرستادیم الا رحمتا للعالمین، برای تمام جهان ها، نه عالمین، برای تمام جهان ها که شما میتونید تصور کنید و تخیل کنید. این نبی را ما برای تمام جهان و جهانیان به عنوان رحمت و غیر از رحمت هیچی نیست. الا هیچی غیر از رحمت نیست. بعد ما میایم اولین آیه قرآن را ترجمه میکنیم و مستند میکنیم به احادیث انبیاء و اولیاء الله که نه، خداوند عالم رحیمهما فی الدنیا والآخرة و رحمان فی الدنیا فقط. یعنی در آخرت اون بندگان خدا نیستن، از اول بیخ را میگیریم تا اونجا که برسیم اصلا معنا نمیتونیم بکنیم که رحمت للعالمین چه معنا داره. لذا ما این رحمت للعالمین بودن رسول اکرم صلی الله علیه و آله و سلم را نه در ذهن خود میتونیم درست پیاده کنیم، نه در ملأ انسانیت میتونیم جلوه بدیم. لذا ما موندیم توش که چیکار کنیم. اصلا رحمت نبی اکرم صلی الله علیه وسلم نمیتونیم پیاده کنیم. چرا میگیم که نه؟ احادیث ساختیم که تبری بالاتر از درود است. ببینید چقدر آدم باید شهامت داشته باشد که بر علیه کلیات قرآنی و کلیات انسانی حرکت کنه و اون مطالب را نسبت بده به ائمه معصومین علیهم السلام که گفتن که نه، لعن 2 برابر درود ارزش داره. چرا؟ به خاطر این که در لعن هم حب است و هم بغض و در درود فقط حب است. این چیه؟ این از کجا آمده؟ از کجا آمده این؟ لذا ما اون تنفر را، اون دشمنی را بدجوری علم کردیم که رحمت الهی و رحمت للعالمین بودن رسول اکرم صلی الله علیه و سلم و اهل بیت اطهار علیهم السلام اینقدر
با عقب رفته، اینقدر عقب گرد کرده که ما مدعی میشیم که امام زمان موقعی که می آید به هیچ کس رحم نمی کند، هیچ کس رحم نمی کند. یک قتال عظیم الشانی نعوذ بالله برپا می کند که کل دنیا نعوذ بالله من ذالک از خون دریا می شود و اون مصلح کائنات و فرزند رحمت للعالمین نعوذ بالله یک چیز مانند چی خواهد بود اصلا نمیفهم. یکی عده از جوانان در انگلستان به ما رسیدن و یک سوال خیلی مخلصانه به ما کردن و این سوال مخلصانه در حوزه کسی نمیتواند بکند، ولو این که همه در دعای تعجیل فرج منافق هستیم ما، ولی کسی نمیتواند اینقدر خالصانه سوال کند. این عده به ما سوال کردن که حاج آقا ما دعا میکنیم برای تعجیل فرج ولی از ته دل دعا نمیکنیم. چرا؟ گفت که وقتی که میاد همه رو میکشه، ما میترسیم، چطور دعا کنیم که این بیاد؟ از ته دل نمیتونیم دعا کنیم. گفتم بابا این که گفته که بیاد بکشه؟ اون آمده برای احیاء انسانیت، اون نه آمده برای اتلاف انسانیت. اون آمده که حیات بدهد، اون می آید که تمام مرده ها را زنده کند، دلهای مرده را زنده کند، نفسهای مرده را زنده کند، بیابانها را باغ درست کند، نه آمده که باغها را بیابان کند. اون آمده که انسانان را سربلند کند، نه آمده که سر انسانان را ببرد مثل گوسفندها. لذا در حدیث آمده است که از امام صاحب العصر والزمان علیه السلام این روایت شده است که اسیر و بسیرت جدی رسول الله صلی الله علیه وسلم. یا امام صادق علیه السلام می فرماید که یسیر و بسیرت جدی رسول الله صلی الله علیه وسلم، که اون بسیرت جد امجد خودش چیز میکنه. حالا ما وقتی که میریم در سیرت رسول اکرم صلی الله علیه وسلم، این مدعای ما این قضیه است. وقتی که ما میریم سیرت رسول اکرم صلی الله علیه وسلم، در سیرت رسول اکرم صلی الله علیه وسلم معمولا مسلمانا غیر از قتال هیچ چیز را اهمیت نمیدن. منبر باشه، کتاب باشه، تحقیق باشه، غزوات النبی، درست؟ سریه های نبی. بعد در این غزوات و سریه ها یک چیزهایی بر رسول اکرم منسوب میکنن که اصلا رسول اکرم بری و ذمه است در اون نسبت ها. یک نبی عظیم الشانی که هیچ وقت به تیغ و شمشیر دست نزد، اینقدر عطوف و مهربان که یکی می آید پیش رسول اکرم برای کشتن نبی و می گوید که یا محمد این شمشیر خود را به من بده. رسول اکرم با دو دستی این شمشیر را به او هدیه میکنه که این قابل شماره نداره، بفرمایید. این شمشیر را میکشه و میگه که تو که رسول هستی، تو که میدونستید که من به قتل تو آمده ام، چرا تو این شمشیر را به دست من دادی؟ حالا من تو رو میکشم. حضرت فرمود که پروردگار ما را منسوب کرده است که هر کس سوال کنه جواب رد بهش ندیم. شما سائل بودید، من هم سوال شما را جواب دادم محترمانه. حالا شما هر کار که دلتون بخواد انجام بدید، هر کار که خدای ما میخواد برای ما انجام میداد. این خواست شمشیر را بلند کنه، پاش رفت تو گل. اون
زمینی که سنگ مانند بود گل شد رفت تو گل، هی داد و فریاد کرد که یا محمد ادرکنی. این نبی که میدانست که این برای اراده قتل به من آمده است، این را کمک کرد، از خدا خواست که این را بیرون بیار. بیرون آورد. این مطیع رسول اکرم شد، رفت. حالا حیات نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم یک بعد مفصل تر از غزوات و سریات است که اون بعد را در تاریخ در بعد وفود و بعد مکاتیب نامگذاری شده است و در این بود هیچ کس از محققین اسلامی کار نمی کند و اگر کار هم می کند کس این کار را اهمیت نمی دهد، نمی خواند. ما ادعا داریم که رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم آمده بود برای تمام جهانیان، ولی در یکی از سیرت‌های نبی اکرم صلی الله علیه و آله وسلم به این پرداخته نشده است که چطور این نبی که برای تمام دنیا آمده بود، ما که ادعا دارم تمام کائنات آمده بود، اون نبی که برای تمام کائنات آمده بود چرا محصور شد در عرب فقط؟ چرا دستش نرسید به چین؟ چرا دستش نرسید به افریقا؟ چرا دستش نرسید به روم؟ چرا دستش نرسید به اروپا؟ چرا دستش نرسید به حکومت‌های مختلف؟ رسید، ولی ما بر اون بعد عملی سیره رسول اکرم اصلا هیچ توجه نمی‌کنیم. اگر یکی از محققین روی این کار کنه و بقیه طلاب علوم دینی روی این فکر کنن و مطالعه کنن که این قضیه وفود نبی اکرم چی بوده، قضیه مکاتیب النبی چی بوده، حد اقل قلیل 300 مکاتیب نبی است، برای حد اقل قلیل 120 فرماروایان درجه اول اون زمان که این همینطور چشم بسته مونده، روش اینقدر خاک و گرد افتاده که هیچ کس حاضر نیست که این خاک و گرد را ورداره ببینه که رسول اکرم چه جور مسئولیت خودش را درباره انسانیت جهانی ادا فرموده است. چرا؟ بخاطر این که ما گفتیم که بغض اصل است و بغض بهتر از حب است. رسول اکرم اینجوری نکردی. شما در اون مکاتیب رسول اکرم و جوابهای اون سلاطین و دیگری رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم همه سلاطین را جواب رساله نوشته، خطوط نوشته، غیر از خسرو پرویز هیچ یکی از سلاطین را شما نمی بینی که با رسول اکرم، با نامه رسول اکرم یا با پیامبر رسول اکرم اهانت کرده باشه. به هر کس رسیده این آقا گفته که بله محترمانه برخورد کرده، برای رسول اکرم هدیه فرستاده، اون نامه رسول اکرم را با معتمدترین اهل خانوادهش داده و گفته ببین این نامه خیلی برکت داره، این نامه را با حفاظ کامل، با احترام کامل در خانواده نگه دارید تا این نام خانواده ما هست، خانواده ما بلا نمیبینیم. فقط یک نفر خسرو پرویز بود که نام رسول اکرم را اهانت کرده، ولی هیچ کس از سلاطین اینجوری نبوده. تمام سلاطین احترام گذاشتن و در جواب نامه نوشتن رسول اکرم را که ما به شما ایمان داریم ولی در یک محیط فاسدی هستیم، اگر ایمان خودمون را برملا کنیم
امتحان کردیم ما ملت خودمون را. اگر برملا کنیم نه این که ما کشته میشیم، این ملت ما هم در بدر میشه. لذا اگر شما اجازه بدهید ما این ملت خودمون را نگه داریم و ایمان خودمون را حفظ کنیم. رسول اکرم گفت آره درسته، شما کار خود را انجام بدید، ولی ما حاضر نیستیم همچی کار رو بکنیم. اگر من الان از حضرت آیت الله بزرگوار بگویم که آقای فلانی من در یک منطقه هستم که نمیتونم بگویم که من حامی ولایت فقیه هستم، میگه که نه کفر میگی، تو باید بگو، اگر نگویید خائنی، قبل از این که عمل کنید کشته میشی. اصلا چرا تو این فکر در فکر تو افتاده؟ این فکر باعث است که تو باید به قتل برسی. چرا؟ چون تبری یک بلای عظیم الشانی هست. اونایی که میگن که تبری نگویید در حین عمل خودشون تبری میکنن. به همون سختی هم دیگر را میکشن، میگن که فلان کافر شده. چرا که یک روز یک کلمه گفته بود که این نباید میگفت در فلان محفل، یک روز بر علیه نظام یک حرف زده بود که این نباید. بابا تشخیص اون این بوده که الان باید اینجوری حرف بزنم تا این مردم را هدایت کنم. نمیتونیم، طاقت تحمل نداریم. این خیلی چیز است که رسول اکرم کسانه را یک جوری تربیت کرد که اینها باورشون این بود که این آقای فلان، آقای ایکس، آقای وای، آقای زد در نزد رسول اکرم محبوب تر از علی ابن ابی طالب است. ما میگیم که این رسول اکرم اصلا اشتباه کرده، چرا مثلا با فلانی ازدواج کرده، چرا فلانی را پدرزن خودش چیز کرده، چرا فلانی را اینجوری چیز کرده، چرا فلانی اینقدر تقرب داده که آمده بعد از اون انقلاب درست کرده، بر علیه اون قیام کرده، اله کرده، بله کرده. چون ما نمیتوانیم سیرت رسول اکرم صلی الله علیه و آله وسلم را بفهمیم. در اوایل انقلاب ما خیلی جر و بحث داشتیم با مسئولین مملکت و مسئولین جامعه المصطفى و مسئولین، الان که اصلا بحث نمیکنیم، مسئولین جامعه المصطفى و مسئولین دفتر تبلیغات و سازمان تبلیغات بین میگفتم ببین شما مانند پدر باشید، پدر نمیتواند بین پسرها افتراق پیدا کند، شما به عنوان پدر باشید، به این هم بگو شما هم خوبی، به این هم بگو شما، نگو که این بده این خوبه، بگو شما بین همدیگر رفیق باشید، اختلاف نظر را برای اختلاف مذهب و برای قتل و قتال درست نکنید. بله نکردن، الان هم نمیکنن. اگر دو نفر با هم دیگر آشتی باشن، این آقا میگه که این دو نفر با هم هستن، نکنه این برای ما مشکلی ایجاد کنه، این دو نفر رو با هم دیگر رسول اکرم صلی الله علیه و سلم اینجوری نبود، اصلا اینجوری نبود. و شما هم باور کنید، شما اگر در یک منطقه میخواهید مثل پدر، مثل رهبر باشید، شما باید دوست و دشمن را در بغل خود یک جوری بغل کنید که نفهمد کسی که شما این را میشناسید که این دشمنند و این را میشناسید که این دوست است. چون اگر اون میفهمه که این میشناسه که من دوستم، همون آقا دشمن میشه. اگر این میشناسه که این دشمن است، این میشناسه که من دشمن، این دشمنیش بیشتر میشه. ولی وقتی که این میبینه که این اصلا نمیشناسه، اصلا شناخت نداره بین این دوست و دشمن، خله، دوستتر میشه، دشمن هم نرمتر میشه. این نمیفهمه چی کار کنم این. لذا رسول اکرم صلی الله علیه وسلم اگر شما ببینید در عمل رسول اکرم صلی الله علیه وسلم، همه میدونستن که اینا گل سرسبد
گلستان نبوی هستند. اون میدونست که من بهترین شخص هستم، اون هم میدونست که من بهترین شخص هستم. ما آمدیم که نه، نمیشه. رسول اکرم صلی الله علیه وسلم بعضی از اصحاب را منتخب کرد که به اینا بگوید که منافقین کیا هستند. برای چی؟ چون اینا اهرم سیاست نبوی بودن و اینا میدونستن که نبی اکرم حرکتش چجوری باید بشه و قضایا چجوری باید پیش بره. بله کسانی را منتخب کرد که اصلا حرف نزنن، اصلا از چهرهشون، از حرکاتشون، از ملاقاتشون، از برخوردشون نفهمه کسی که این میداند که فلان منافق است و فلان مؤمن. لذا اصحاب می آمدن میپرسیدن که آقا شما که میدونی رسول اکرم گفته که فلان منافق است، بگو من چطوری هستم؟ چه بدونم. ولی ما تمام اسرار مملکت نبوی را اینقدر عیان کردیم که الان نمیتونیم مملکت نبوی را استحکام ببخشیم. توان استحکام دادن به مملکت نبوی نداریم. اون قلب نازنین رحمت للعالمینی تا وقتی که در سینه ما حرکت نکند و ما این لیاقت را پیدا نکنیم که ما دشمن را به عنوان دوست بغل کنیم و دوست را هم به عنوان دوست بغل کنیم تا کسی نفهمد که این آقا تفریق می کند بین فلان و فلان، این حرکت نبوی ادامه پیدا نمی کند. با ظهور امام زمان عجل الله تعالی فرجه الشریف هیچ وقت تحقق پیدا نمی کند. نمیتونه، فقط از دعا نمیتونه، این باید باشد. لذا امام جعفر صادق علیه السلام میفرماید ای شیعیان من کونو نمرتن وسطا، در کافی است، کونو نمرتن وسطا، نمره وسطا بشو. اصحاب پرسیدن که نمره وسطا یعنی چی؟ گفتن فرمودن که یک اخلاق شما یک جوری باشد که کسانی که غالی هستند در پناه شما اطمینان خاطر پیدا کند، کسانی که مشرک هستند برگردن در پناه شما اطمینان خاطر پیدا کنند. حالا ما یک جوری شدیم که چه برسه به غیر مسلمونا، چه برسه به مسلمونا، چه برسه به سنی و وهابی و کفار، چه برسه به کسی، خود شیعه ها بین خودشون یک دیگر را تحمل نمی کنن. خود علما بین خودشون هم دیگر را طاقت تحمل ندارن. حالا چیکار کنم؟ باید این اصلاح بشود یا نه؟ باید اصلاح شود یا نه؟ لذا حاجی آقای راد فرد آیت الله العظمی شما مسئولیت به گردن داری. آقای ایرانی عزیز، آقای فرزند سیده بزرگوار ابو سادات، شما باید تجدید نظر کنید. اگر شما میخواهید که ابوالامه باشی، این نعمت بزرگی که به دوستان ایرانی اهدا شده است به عنوان رهبری امت اسلامی، این را باید شما حفظ کنید و الا از دست بدی. این را باید قربان تمایل شخصی نکنید، برحذر باشید. رحمت للعالمینی ائمه اهل بیت را مطرح کنید و اون رحمت را در نفس خود اول باید پرورش بدید. و آخر دعوانا ان الحمد لله رب العالمین. اللهم اخرجنا من ظلمات الوهم واكرمنا بنور الفهم. اللهم افتح علينا ابواب رحمتك وانشر علينا خزائن علومك.
برحمتک یا ارحم الراحمین وبحق محمد و اہل بیت الطیبین الطاہرین۔ حضرت آیت اللہ طیب آغا جزائری صاحب مرحوم، مولانا الوی صاحب کے کزن مرحوم، کیا نام ہے ان کا؟ مقبول صاحب، اور ہمارے ایک عزیز شمن بھائی کا انتقال ہو گیا ہے، اور جو اپنے مرحومین علماء، صلحاء، شہداء اسلام، شہداء کربلا، شہداء عہد نبی، شہداء آدم سے لے کر خاتم تک، اور آج کل کے شہداء، اور ان مجاہدین اسلام جو اسلام کی سربلندی کے لیے سرگرم عمل ہیں، رہبر اعلی قدر کی طول عمر اور سلامتی اور توفیقات میں اضافے کے لیے، اور تمام مسلمانان عالم کی سربلندی کے لیے، اور شیعان حیدر کرار کی اصلاح اور پیش روی اور پیش قدمی کے لیے، اور پرچم حضرت عباس کی سربلندی کے لیے 1 مرتبہ سورہ حمد اور 3 مرتبہ سورہ اخلاص۔ اللہم صلی اللہ علیہ وسلم۔ بسم اللہ الرحمن الرحیم، الحمد للہ رب العالمین، الرحمن الرحیم، مالک یوم الدین، ایاک نعبد و ایاک نستعین، اہدنا الصراط المستقیم، صراط الذین انعمت علیہم غیر المغضوب علیہم ولا الضالین۔ بسم اللہ الرحمن الرحیم، قل هو اللہ احد اللہ الصمد لم یلد ولم یولد ولم یکن له کفوا احد۔ بسم اللہ الرحمن الرحیم، قل هو اللہ احد اللہ الصمد لم یلد ولم یولد ولم یکن له کفوا احد۔ بسم اللہ الرحمن الرحیم، قل هو اللہ احد اللہ الصمد لم یلد ولم یولد ولم یکن له کفوا احد۔ اللہم صلی علی اللهم اغفر للمؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات الأحياء منهم والأموات، تابع اللهم بيننا وبينهم بالخيرات إنك مجيب الدعوات إنك على كل شيء قدير۔ بسم الله الرحمن الرحيم، اللهم كن لوليك الحجة ابن الحسن صلواتك عليه وعلى آبائه في هذه الساعة وفي كل ساعة وليا وحافظا وقائدا وناصرا ودليلا وعينا حتى تسكنه أرضك طوعا وتمتعه فيها طويلا برحمتك يا أرحم الراحمين۔ اللهم صل على محمد۔ تقبل اللہ، ببخشید ما سر شما را به درد آوردیم.